توی این ویدیو قراره بریم سراغ جنگ تروآ، یکی از معروفترین داستان‌های اساطیری یونان که توسط هومر، شاعر و داستانسرای افسانه‌ای یونانی نوشته شده. داستانی که از یک عشق ممنوعه شروع میشه و اونقدر بزرگ میشه که حتی پای خدایان یونان رو هم وسط میکشه. پس تا آخر این ویدیو با داستان افسانه‌ای تروآ با من همراه باشید. اگه طرفدار افسانه‌های اساطیری یونانی باشی، احتمالاً اسم هومر، داستانسرا و شاعر یونانی واسه‌تون آشناست. هومر که حدوداً قرن 8 قبل از میلاد زندگی می‌کرد، 2 کتاب شعر شدیداً محبوب و مهم به اسم ایلیاد و اودیسه داره که جزو بهترین آثار تاریخ ادبیات جهان محسوب میشه. و خب طبق گفته بعضی از تاریخ نگارها، هومر شعر خودش رو از روی داستان‌های واقعی نوشته و اونا رو صرفاً با افسانه‌های یونانی ترکیب کرده. خلاصه ما هم این دفعه قراره بریم سراغ کتاب ایلیاد و ببینیم جریان جنگ تروآ چی بوده. داستان جنگ تروآ در دوران پادشاهی زئوس روایت میشه. اگه ویدیو قبلیمون که در مورد چطوری به قدرت رسیدن زئوس بود و دیده باشیم، پس جریان 2 پیشگویی سرنوشت‌ساز دنیای افسانه‌های یونان رو میدونیم که مربوط به سرنگونی دوران پادشاهی اورانوس و بعدش کرونوس بود. اما بعد به قدرت رسیدن زئوس، یک پیشگویی دیگه مشابه همون قبلی‌ها دوباره تکرار میشه. این پیشگویی میگفت که اگه تتیس که یک حوری دریایی بود از زئوس یا هر کدوم از برادراش باردار میشد، بچه اون از پدرش قوی‌تر و تواناتر میشد و میتونست اونا رو نابود کنه. خب با اینکه هم زئوس و هم پوزیدون عاشق تتیس بودن، به خاطر این پیشگویی قید عشقشون رو میزنن و کلاً بیخیالش میشن. زئوس هم به طریقی تتیس رو مجبور میکنه تا با پادشاه پلئوس ازدواج کنه و با این کار به نوعی جلوی وسوسه خودش رو هم بگیره که مبادا یک روزی فکر ازدواج با تتیس به سرش بزنه. و بعدش زئوس جشن بزرگی رو برای ازدواج پلئوس و تتیس تدارک میبینه و همه خدایان رو هم به این جشن دعوت میکنه به جز اریس، الهه نفاق و اختلاف. اریس از اینکه دعوت نشده بود خیلی ناراحت شد و نقشه هوشمندانه ای رو برای تلافی کشید. اون به طور مخفیانه یه سیب طلایی رو به درون مراسم پرتاب میکنه و توجه همه رو بهش جلب میکنه. موضوع اصلی این سیب متن نوشته شده روی اون بود. روی سیب نوشته بود برای زیباترین. اونم مراسمی که خدایان و الهه‌های زیبایی مثل هرا، آتنا و آفرودیت داخلش حضور داشتن. و خب این که این سیب مال چه کسی بود اصلا سوالی نبود که مطرح باشه و هر کدوم قاطعانه خودشون رو مخاطب اون متن نوشته شده روی سیب میدونستن. بحث سر این سیب مال کیه و چه کسی زیباترینه اونقدر بالا گرفت که زئوس وارد عمل شد. البته زئوس هم باهوشتر از این حرفا بود که خودشو مستقیما وارد چنین بحث پرحاشیه‌ای بین الهه ها بکنه و ناگهان افتخار چنین قضاوت سختی رو روی دوش پاریس، شاهزاده تروآ میذاره. حالا پاریس چه کسی بود؟ پاریس رو میشه مردی زیبا و مغرور با یک گذشته سخت توصیف کرد. گذشته‌ای که به خاطر یک پیشگویی رقم خورده بود. گفته شده بود که پاریس یک روزی سرزمین خودش یعنی تروآ رو به نابودی میکشونه. همین موضوع باعث شده بود تا پدرش یعنی پریام، پادشاه تروآ، اونو در بچگی به یک چوپان واگذار کنه تا از این سرنوشت دور نگهش داره. اما خب پاریس تونست لیاقت خودش رو ثابت کنه و جایگاهش رو پس بگیره و حتی الان در مراسم خدایان هم شرکت کنه. حالا که بیشتر با شخصیت پاریس آشنا شدیم، برگردیم به مراسم و قضاوت سختی که قرار بود انجام بشه. هرا، آتنا و آفرودیت هر کدوم خودشون رو مالک سیب و لقب زیباترین موجود جهان میدونستن. وقتی فهمیدن که قرار پاریس مالک سیب رو مشخص کنه، با پیشنهاداتی وسوسه انگیز سعی کردن تا نظر پاریس رو به خودشون جلب کنن. هرا به پاریس میگه که اگه سیب رو به اون بده،
پادشاهی بسیار قدرتمندی رو واسش فراهم میکنه. آتنا هم وعده شکست ناپذیر شدن در جنگ‌ها رو بهش میده که خب برای پاریس میتونه امتیاز بزرگی هم محسوب بشه. اما آفرودیت که الهه عشق و زیبایی بود به پاریس قول میده که زیباترین زن جهان رو عاشقش کنه که البته منظورش زیباترین زن بین انسان هاست و خب طبیعتا خودشون رو توی این مقایسه قرار نمیدن. پاریس که نتونست در برابر وعده آفرودیت مقاومت کنه پیشنهادش رو میپذیره و سیب رو بهش میده. اون زمان زیباترین زن دنیا شخصی به نام هلن محسوب میشد. اما مشکل بزرگ این بود که هلن قبلا ازدواج کرده بود. اون هم نه با یه آدم معمولی بلکه با منلاوس پادشاه اسپارت. ولی این موضوعات باعث نشد که پاریس از خیر وعده آفرودیت بگذره و نقشه برای به دست آوردن هلن کشید. اون به عنوان یک مهمان رسمی به دربار اسپارت رفت و منلاوس هم که از نیت واقعی پاریس خبر نداشت با احترام زیادی ازش استقبال و پذیرایی کرد. وقتی پاریس برای اولین بار هلن رو دید، خدای عشق یعنی کیوپید به دستور آفرودیت تیری نامرئی به قلب هلن میزنه تا هلن هم عاشق پاریس بشه. بعد از اینکه اون عاشق هم شدن، پاریس به هلن پیشنهاد کرد که با هم به تروآ فرار کنن. هلن اولش تردید داشت، اما به دلیل عشق عمیقی که نسبت به پاریس پیدا کرده بود این پیشنهاد رو قبول کرد. وقتی منلاوس شوهر هلن به سفر رفت، پاریس و هلن هم فرصتی پیدا کردند تا از اسپارت به تروآ فرار کنند. وقتی منلاوس متوجه شد که همسرش رو دزدیدن، حسابی عصبانی شد و خب برای اون این فقط یه مسئله عاشقانه نبود، بلکه توهین بزرگی به شرف و قدرتش محسوب میشد. پس تصمیم گرفت که به هر قیمتی که شده هلن رو پس بگیره و از پاریس انتقام بگیره. منلاوس به تنهایی نمیتونست علیه سرزمین تروآ بجنگه. پس رفت سراغ برادرش آگاممنون که پادشاه مقتدر شهر میسنه بود. آگاممنون که خودش هم جاه طلبی زیادی داشت، این جنگ رو یه فرصت عالی برای گسترش قدرتش دید و قبول کرد که فرمانده کل ارتش یونان بشه. بعد از اون منلاوس پیام‌هایی به تمام شاهان و قهرمانان یونان فرستاد تا برای جنگ علیه تروآ آماده باشن. از جمله قهرمانانی که به این اعلامیه جواب مثبت دادن اودیسیوس و آشیل بودند. اودیسیوس پادشاه جزیره ایتاکا شخصیتی باهوش و حیله‌گر بود و آشیل بزرگترین جنگجوی یونان محسوب شد که به شکست ناپذیر بودن شهرت داشت. با اینکه منلاوس ارتش بزرگی رو از قهرمانان مشهور یونان تشکیل داده بود، تروآ هم چندان خالی از شخصیت‌های شناخته شده نبود. تروآ تحت پادشاهی قدرتمندی به نام پریام بود و شهری با دیوارهای شدیداً مستحکم و غیرقابل نفوذ داشت. البته بیشتر از هر چیزی شخصیتی به نام هکتور بود که حسابی ارتش یونانی‌ها رو می‌ترسوند. هکتور برادر پاریس و پسر پریام بود. اون یکی از شجاع‌ترین جنگجویان زمان خودش شمرده می‌شد و صرفاً حضورش باعث تضعیف روحیه دشمن و قوت قلب یارانش بود. از اینجا به بعد با رسیدن سپاه منلاوس به سرزمین تروآ جنگی خونین و مفصل شروع میشه. جنگی اونقدر بزرگ که حتی خدایان یونان هم انتظار اتفاقاتی که در طی اون رخ داد رو نداشتن. و خب از اونجایی که واقعا داستان‌های مربوط به جنگ تروآ مفصله، بهتره که برای جلوگیری از حذف یا خلاصه شدن بخشی از ماجرا ادامه اونو به ویدیوی افسانه‌ای بعدیمون موکول کنیم و حتی شاید تا پایان داستان اودیسه هم به همین شکل ادامه بدیم. پس اگه به ادامه دار شدن این ویدیوها علاقه دارید، با لایک و سابسکرایبتون میتونید خیلی بهمون توی این راه کمک کنید. همچنین اگه به موضوعات خاصی از تاریخ و افسانه علاقه دارین، حتما توی بخش کامنت ها بهمون بگین تا به طور مفصل بریم سراغشون. مرسی که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردین. تا ویدیو بعدی مراقب خودتون باشین.